اسم الله خانم کتایده مال آدمه بس آرام آرام استرا آرام پرس کنفرانس رو داخل معامله نکنید تو اینجا پیشتون استفاده نکن کش کی کس رفیق سردار این قچری تو ما شیرین تفسیره ما توی دکجا دیده که ما تست خبر میگیریم همینجا کیه همین چوبچه شما رو ما تست خبر میگیریم چه تست خبر میگی چی منو دادی ما هم کلینت شما مکا چه خیلی کلینت نمیفهمم ما هم ویب کلینت شما مکا ما همینجا ویب کلینت تو مزید نیست میتوی گوش کن تو من در روی خط ما نیستی در دیگر جو استقامت دیگر جو تو چرا دائما در همین تریتوری ما جنایت میکنی سبب چیه نکن آخه شما عکس گذروندین کو چه خیلی همین سه جنایت کنه یک چه جنایت کنه دو تگش شوبچه میگیره کو مثال میگیرم 4 روز پیش بس 4 روز پیش سه اکومولاتور دیدم یک چه خدم گرفتم دو چشمو گرفتیم خیلی گفتی کو تو چی اینجا پرس کنفرانس رفت میفهمی تو چی فرقش نه پرس کنفرانس یک چه فرق نداره ای او یک هفته پیش گفتی کو یک تراکتور بر زمین گشکی من اومد تو نمیشناسم نمیدونم نمیشناسی نه نمیشناسم نمیشناسم یک هفته پیش گفتی کو 15 هکتار زمین دارم تراکتور بر جفت کو بردم جفت کردم نمیشناسی یاری که دروغ نگو تو اومد که من 2 ساعت زمین دارم زنم شدوار بکنه ویا 15 هکتار بنام دیگه کار فرم میکرده که پرس کنفرانس رفت تو میدونی چی گفتی تو وای تا چشم شوکا نخواست شد نخواست نشده است گپ زن اگر کارمندان ملیسا زده باشن گپ زن ما فرق نداره نه ما نه نخواست شد که اگر کارمند سلوچه نمید تای چشمم چی خیلی نخواست میشد آخه سلوچه نمید تای چشمم در سر بهوسیلی نمی آدم زد تو مسخره میکنی نه بی‌حوصله گفت چی مسخره میکنی تو خیلی در سر جنگیلاش زد که گوش کن تو من پدر داری می؟ این چی جنایت کرد؟ رفیق سردار روز عید بود خب مقابلیت نشون میگه کارمندی بازرسی دولتی اتومبیل زخم دار میکنه الحال در بیمارخانه قریه بالا خوابای بیمار یگان کارمو با گردن نمیگیرم رفیق سردار طرفی منم حمله کرد نیکی من چوست و چالاکی و زیرکی را ای دست ندادم رفیق سردار آفرین گرم تو پیشنهاد میکنیم چی کار نشون دادی؟ ایجای حادثه قایب زدم همین با کلا بگیرد نه روز عید بود من خانه آدمی وزبین اومده استادم که کسلی وزن داشتی؟ نه وظیفه از وزبین بود رفتم خونه‌اش داشتم اونجا تو چرا خانه آدم وزبین میری داری؟ رفتم خونه‌اش تشکیلی نمیبینی هر یک پسته که دانش روی چهره پسته خندان اینا تو میدونی خونه‌اش دانش نفته گیزه پستشینه اینا پستاش و تو فقط جنایت میکنی هم اچسکای بیچاره همسایت تو خلاص میکنی یک بار من تو دخونه هم بیچاره اچسکای رفتم دیدم پستاشا مگر ما قطعی شگم با یک تا ملاتوک باری پستچکی نه اومدم اکا اونجا کارمندی گای من کرد گفت سلام علیکم اونجا تو عید مبارک گفتید مبارک من گفتم خدا مبارک سه چهار بار خیلی که نفهمیدم اکا بعد مولچرا همین خیلی دست من پر کردم بردم پیشین من قاقم که کارمند گفت مزاق میکنی یک شپالاق زد دیگه خرم که در پیش میچینه بود هم یک پمیدور سالونی قدی هم خیلی زدم اون کارمندی گای را پمیدور سالونی که زدی؟ کدام پمیدور چه خیلی پمیدور بگذاری پیشونه و مردک پچق شدگی تو حالا به خود نمیبیاد او پمیدور در دورانی بانکا بود قدی بانکا را اون چی؟ یگان کس ندارم گوش کن پدر داری تو؟ پدر داری می؟ چه تربیت کرد از پدر تو یا؟ پدرم سوریا یکا سوریا دست پایون که تو بچه که نغزو همه بیچاره همه نسم دل هم بعضی کارمندای ملیسا تهمت میکنن حق تو بده تو من بچه نغز پدر از کجا بسیدیت یا او بیارن یک تا او بیار کجا بسیدی پدر ففته با را او بیار ففته با چی با همین فوتبالا میشه که اونجا سویدگی میکنه که صدقه نبیار صدقه آبشم تو دست پشت متهم نامت چیه؟ کریموف ایلهام مبارویچ باید تو یارو برادر داری می؟ پدر اکم وزیره اکم وزیره قهوه بیاره یا او بیاره؟ اما او میشوه او بیار وای برادرتون کدام ساختار با وزیره؟ نه اگان ساختار در نیست نامش وزیره خیلیش هم بزرگچه پیش خانه دا کارتوشکا میفروشه نه چه بیارم دست بعد
خواه صغیر باشی خواه کبیر باشی، اگر 5 سال نشینم نان میلیسه من دیگه نمیخورم. سلام باشم ببخشم. السلام علیکم محترم خبرنگارا. پریس کنفرانس ایدانه بخش بجشن ملیسا رو کشاده گفته آغاز می‌نماییم. محترم خبرنگارا، از شما یک خواهش دارم. در وقت همین سوال جواب کوتاه سوال جواب دیتون. شما نقض میدادید کارمندان ملیسا گپ بسیار نقض نمیبیند. همین شف نه شفتالی گپ گفتن در کار. هم مثلا اگر جنایتکارم قبیله بیاریم مقطعی قبیله بسیار چخچخ نمیکنیم. وقت هم نیست کن. ها یا نه تمام. و یکو هاشکود. من یک دو سوال آمده که با واسطه پشت الکترونی الکی من برای شما گپ میزنم. یک تا خبرنگار نمیدونم اکدام روزنامه مجله باشه شکایت کرده است که 3 مرتبه گویا از ساعت 7 تا ساعت 10 سحر آمده پشت در اتاق کاری من با ایستاده در محکم بوده است. دینا با مخص ساعت 6 آمده است. او میبخشتون خبرنگار شما خواب ندارید ساعت 6 با آدم میبید میگه اونجا با اکنون منو ندارد که 3-4 روزنامه شما ما نیستیم. این منو اون ندارد که من یک گوجه آشی نهار خوری رفته باشم یا هیچ نباشد آشی یک به یکی پولاده که برای آش جنگ اونجا با کی میدونه من هم وقت ممکن از قفای یگان جنایتکار کو با کو عدیر بدیر گشتیم در اونجا. من شما نقض میدادی کسب ملیسا چقدر کسب وزبین. من نمیخوام یادآور شم یکی مجبور میکنه که من یادآور شوم. کسب ملیسا همین قدر کسب وزبین مشکل هست که اگر خبرنگار شما در اونجا بسته برم بنده کنده کده میگوریست تو میریتون. احسن بر ملیسا که طاقت میکنه نمیخیر. کی میدوند؟ ممکن من همونجا با اقفای جنایتکار باشم. اگر 10 روز 15 روز ای خونه مانده عیش و عشرت مانده ها اقفای جنایتکار کوبکو عدیر بعدیر گشته تاران و چکری خورده با دکستاتون دو پشکگی لیوامکسین گرفته گردیتون آیی خیلی نمیشه داخل هر چیزو ننویسیتون. من با یک نفر دیگه تهمت کرده است که گویا که و شاهد بوده که دروژینشی که ما تشکیل کردیم شبانگاه کیسته های شخصای مینوشیده یعنی بدمست میکفتین یا تابه تهمت بینیتونه یه وجدان داره تو شما نه وای بیهوده نمیگن دیوانه گریز که مست آمد عدستی وای هر کار میبید وای کی میدوند که دکسته وای ممکن автомат باشد یکی یا سنایپر باشد ممکن یکی تانکه داشته باشد چیکار میکنید با شما سوار شود بیاد بخ زند انا ملیسا کار نکرد نگاه نکرد بیچاره ملیسا من نمیدونم احتیاط کن پروکرور احتیاط کن KGB با یک کارخانه دیگه دهی جا نبودگی آسمان آمده زدگی همه تلقف کرده رفته همین نامش گیرم پش میتونیم سیخ میخیزه دیگه یه آدم میمونیتون کار کنیم یا کار نکنیم رویم یکنون من میدونم بعضی شما خفه میشید محترم خبرنگارا نه که آخی من مجبور میکنیتون آخی خودی میگوید دادون ملیسا اصل چکیدگی باشد هم معنی خیر اکو همین برادرانه خدمت برادرانه همین جای گپ ما یگانش باید ننویسیتون